سلام دوستای خوبم، امیدوارم حال دلتون هر جای این دنیا که هستید خوب و عالی باشه. امروز از میدون فردوسی میخوام براتون بگم و اومدم اینجا توی یه عصر بهاری که خیلی عجیبه برام. همه چیز یه جور عجیبی ساکته، انگار شهرم خسته است یا شاید داره نفسشو حبس میکنه. مذاکرات ایران و آمریکا توی نقطه نصف مونده و نه واقعا توافقی کردن نه یه تنش کاملی، یه جور برج مراقبت بی صدا وسط یه شهر پر سر و صدا. ولی خب امروز خیلی فردوسی، حالا من بعد از ظهر اومدم، فردوسی خیلی خلوت بود، مثل اینکه مردم هم دیگه چیزی نمیپرسن، انگار جوابا تکراری شده. از فردوسی که رد میشم میخوام برم به سمت چهارراه ولیعصر و از چهارراه ولیعصر میرم و به سمت دانشگاه تهران و از حال و هوای اونجا میخوام براتون فیلم بگیرم. این ویدیو رو از دست ندید، واقعا به نظر من این بار دیگه کسی شور و هیجان قبل رو نداره. مردم واقعا خستن، چون بارها شنیدن که داره درست میشه ولی هر بار انگار یه جور دیگه سخت‌تر شده. حتی امروز بعد از سخنرانی که انجام شده دوباره قیمت طلا رفته بالا و واقعا نمیدونم چه وضعیه. از اون ور آمریکا هم دنبال نمیدونم چیه، دنبال اینه که بتونه نفوذش رو حفظ کنه و از این ور ایران توی یه دوگانگیه. از یه طرف فشار اقتصادی که دیگه رمق مردم رو گرفته و از یه طرف حفظ استقلال و غرور ملی. اوضاع مردمی که من امروز توی خیابون دیدم ساکت اما بیدارن، چشم‌ها دنبال خبر، گوش‌ها دنبال نشونه، ولی دیگه کسی با یه تیتر خوشحال نمیشه. تورم واقعا بالاست توی ایران و زندگی شده یه جور بقا نه لذت. ولی اینجایی که من الان هستم جوون‌ها هستن، شور جوونی هنوز دانشجو میخنده و عبور میکنه از این خیابون زیبا و آوردمتون یکم دلتون باز شه، چون اینجا شور هست، رفتن آمدن، هرچند دلای مردم انگار دیگه با چیزی نرم نمیشه ولی بازم زندگی جریان داره. مردم ایران میگن که این مذاکره قراره فقط یه توافق روی کاغذ باشه که وضع ما رو عوض نکنه، به چه دردی میخوره و واقعا هم حق دارن. یه جا خونده بودم که توی این اینستاگرام نوشته بود که وقتی که مذاکره بکنی ولی قیمت اقلام و چیزا و اجاره و پایین نیومده، حتی گرون، من دیروز دیدم قیمت شیر تازه بالاتر هم رفته، این مذاکره به چه درد ما میخوره؟ یعنی مذاکره ای که هیچ چیز عوض نشه، هیچ تغییر و انقلابی صورت نگیره. من احساس میکنم فقط برای منافع خودشون این مذاکره رو انجام دادن و من ابایی هم ندارم از گفتنش، چون وضع مردم فکر نکنم بهتر بشه. نظر شما رو دوست دارم بشنوم و بدونم که شما چه نظری داری. خب رسیدیم به چهارراه ولیعصر، یه نقطه عطف این خیابون انقلاب هست که اینجا همیشه شلوغ. مترو ولیعصر اینجا کنارش رد شدیم و تو این عصر میبینید که همه دارن برمیگردن به نوعی خونه، ولی دانشجوها اومدن یه سر از این بساط کتاب فروشی و فضای اینجا دیدن کنن. داشتم میگفتم به نظر من طوری شده که توی این شرایط خیلی دیگه دنبال نجات از بیرون نیستن، دارن سعی میکنن خودشون رو نجات بدن با مهاجرت، با کار دوم، با تلاش، با سکوت و این خودش یه جور اعتراضه. وضعیت یعنی
حجابم که میبینید کسی دیگه به کسی توجه نمیکنه و این یه نوع اعتراض مدنی هست که زنان جامعه ایران دارن نشون میدن. یه عده میگن که این خب خوب شد الان حجابتون رو برداشتید و خب چیزی ارزون شد. من احساس میکنم این انقلاب بی که انجام شد به خاطر یعنی باعث شد که وضعی که الان میبینید مذاکره انجام بشه، هرچند مذاکره به نظر من یه چیز چرت و پرتیه و تهش حالا شنبه مشخص میشه که اصلا مذاکره میکنن یا نمیکنن. من که چشم اصلا آب نمیره و اینا همش بازی سیاسی بود که انجام شد. و داشتم میگفتم ما الان توی دوران گذاریم، نه فقط از نظر سیاسی، از نظر ذهنی، روانی، نسلی و این لحظه ها، این خیابون ها، این آدم ها شاهد این تغییرات هستن. نظرتون رو برام بنویسید. با نظر من اصلا موافق هستید یا نه نظر من رو رد میکنید. بریم ببینیم حال هوای خیابون انقلاب و برا بچه اینجا به چه صورت هست. خیلی خیلی دوستتون دارم. پرحرفی کردم، یکم دلم پر بود از این روزایی که داریم. من احساسم این بود که یه مثلا بعد از این مذاکره خیلی جو بهتری ایرانیا خواهند داشت، ولی اینطور نبود. خیابون انقلاب نه فقط پر از کتاب فروشیه، پر از استایل، پر از قصه هایی که تو لباس جوونا نوشته شده. نگاه میکنی میبینی هر کدومشون یه تیترن، دخترایی با شالهای سرخورده روی موهای رنگ شده، مانتوهای گشاد، کفشای اسپورت، انگار خودشون رو نه تو قاب محدودیت بلکه تو رنگ و فرم تعریف کردن. پسرایی با شلوارای بگی، کیف پارچه دوشی، موهایی که با وسواس شونه نشدند، عمدن بی‌نظم، عمدن آزاد، کتاب دستشونه ولی فقط درس نمیخونن، دنبال خودشونن، دنبال معنا، دنبال فرار از تکرار. یه حلقه گوش، یه پین کوچیک روی کیف، یه نوشته روی پشت تیشرت، نوشته هاشون فریدوم، نه به سکوت، همشون حرف دارن، فقط بی صدا. اسلایل نسل زد اینجا یه بیانیه است، یه بازی با مرزها، نه برای دیده شدن، برای دیده نشدن پشت کلیشه ها. تو این خیابون لباس فقط پوشش نیست، لباس یه جور گفتگوه و نسل جدید خوب بلده بی کلمه حرف بزنه. الان میخوام از کنار شیرینی فروشی فرانسه رد بشم، جایی که انگار زمان توش گیر کرده. بوی ناپلئونیاش هنوز همونی که سالها پیش بود. همیشه اینجا شلوغ هست، شیشه‌هاش پر از شیرینی‌های ظریف و کلاسیک و پشت اون شیشه کلی خاطره خوابیده. خیلی‌ها اینجا عاشق شدن، خیلی‌ها بعد از امتحان سخت یه چیز شیرین از همینجا گرفتن که دلشون نرم شه یه لحظه فقط. اینجا کلاً خاطره است. شیرینی فروش فرانسه یه مزه قدیمی تو دل نسل جدیده.
اینجا کف خیابون انقلاب کنار پیاده رو بساط کتاب پهنه، از رمانای قدیمی گرفته تا جزوه های چاپسنگی، از شعر فروغ تا فلسفه نیچه، از جلد چرمی حافظ تا ترجمه دستنویس 100 سال تنهایی. اینا فقط کتاب نیستن، اینا حافظن، رد انگشت آدمایی که یه روزی با عشق خوندنشون زیر کلماتشون خط کشیدن، یادداشت نوشتن، فکر کردن. بعضیاشون بوی نم میدن، بعضیا بوی دود سیگار، ولی همشون یه قصه دارن، قصه یه ذهن که یه روز یه گوشه از این شهر دنبال معنا بوده. اینجا انقلاب فقط اسم خیابون نیست، اینجا انقلاب فکره، تو سکوت، تو فرق زدن، تو خریدن یه کتاب 1000 تومانی که شاید مسیر یه زندگی رو عوض کنه. کتابای کف خیابان انقلاب یک کتابخونه بی قفسه برای آدمای بی ادعا اما عمیق. خب این طرفم دانشگاه تهران هست که با اون 2 ستون خمیده همیشه هیبت خاصی داره. از دور نگاهش کردم و آروم از کنارش رد شدم. انگار داره میگه که اینجا هنوزم فکر جریان داره، حتی اگه صداها کم شده باشن. یا عالم داستان تو این دانشگاه هست، ولی از این فاصله کافیه که بدونی هنوزم هست. الان توی خیابون انقلابم، جایی که شاید اگه بخوای نسل جدید ایران رو بشناسی باید از اینجا شروع کنی. دختر پسرای جوون دانشجو با کتابای توی دستشون، با لبخند، با فکرای بزرگ. یکی داره درباره مهاجرت حرف میزنه، یکی دیگه دنبال راه اندازی یک کسب و کار کوچیک، همشون با دغدغه، با رویا، با تلاش. نسل جدید ایران تو دل محدودیت بزرگ شده، ولی بلدن چطوری با خلاقیت نفس بکشن. با فیلتر شکن میرن سر کلاسای آنلاین خارجی، با موبایل فیلم میسازن، با 1000 تا مشکل هنوز دارن جلو میرن.
سبک زندگی نسل ایرانی و نسل جوان ایرانی ترکیبی از سنت و مدرن بودن. اینا جوانای ایرانن که دارید توی تصویر میبینید، واقعیاً زنده، متفاوت با اون چیزی که رسانه ها دارن نشون میدن. نه قربانی هن، نه بی تفاوت. من خیلی از کامنت هایی که از کشورهای دیگه دارم اینه که اونا میگن رسانه‌های غربی تصویری که از ایران به ما نشون میدن یک کشور خیلی عقب افتاده با پوشش خیلی سیاه و تاریک و یه جامعه واقعا بدی رو نشون میدن. من توی همین تریبون دارم بیشتر خودمون که داریم میبینیم جامعه رو. اگر بخوای ایران رو بشناسی باید بیای تو انقلاب، قدم بزنی بین این چهره‌ها و فقط نگاه کنی، بقیه‌اش رو خودت حس میکنی. پایان نامه داری، مقاله داری، ارشد و این کارا Maybe we can go to the mall. خب دوستای خوبم، امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. اگر تازه به کانال من اومدید حتما سابسکرایب کنید، برام کامنت بذارید و نظرتون رو در مورد این ویدیو برام و برای دیگران به اشتراک بگذارید. خیلی خیلی دوستتون دارم. با امید موفقیت همه ایرانی‌های عزیز در سراسر دنیا، مخصوصا ایران عزیز. پاینده ایران و خدا نگهدار.